10 اکتبر مصادف با 18 مهر، روز جهانی مبارزه برای لغو اعدام است. مجازات ضد بشری که با تهدید شأن انسانی و تعمیق نابرابری‌های سیاسی و اجتماعی و فرهنگی، نه تنها از جوامع محافظت نمی‌کند، بلکه بارها به کشتن بسیاری از افراد بیگناه منجر شده است. در کشورهایی که زیر سلطه حاکمان اقتدارگرا و سودمدار اداره می‌شوند، افزایش فقر، نابرابری و خشونت زمینه‌ساز رشد جرایم عادی است. و چون این حکومت‌هایی به بهانه حفظ امنیت، قشر شکسته در زیر سنگینی فقر و خشونت را قربانی می‌کنند، نه عاملان اصلی فساد و جنایت را. از طرفی مخالفان این بی‌عدالتی‌ها و جنایات نیز به عنوان تهدید امنیتی معرفی می‌شوند و پای چوبه دار می‌روند. چون این حکومت‌هایی با سوء استفاده از استدلال امنیتی، روند قضایی را سیاسی کرده و حقوق انسانی بیگناهان را نقض می‌کنند. در این نظام‌ها سرکوب و کشتار ابزاری برای ایجاد ترس و حذف آزادیخواهان است که اغلب با شکنجه‌های هولناک و اعترافات اجباری به اعدام منجر می‌شود. جمهوری اسلامی پس از چین دومین کشور و دارای بالاترین آمار اعدام در جهان است. از اول اکتبر 2024 تا اکتبر 2025 بیش از 1700 اعدام و از ابتدای سال جاری بیش از 975 اعدام در ایران ثبت شده است. این در حالی است که بسیاری از اعدام‌ها بی صدا و پنهان رخ می‌دهند و آمار دقیقی در دسترس نیست. حکومت جمهوری اسلامی پس از اعتراضات سراسری 1401 و در پی جنگ 12 روزه با پرونده‌سازی‌های جاسوسی موج جدید و فزاینده‌ای از اعدام‌ها را آغاز کرد و تنها چند روز پیش از روز جهانی لغو اعدام 7 زندانی سیاسی بیگناه دیگر از جمله سامان محمدی خیاره را به دار آویخت و حدود 70 زندانی سیاسی امنیتی دیگر از جمله عباس دریس، شریفه محمدی، پخشان عزیزی، وریشه مرادی، پیمان فره‌آور، احمد رضا جلالی، وحید بنیامریان و ده‌ها تن دیگر در صف اعدام هستند. در واکنش به افزایش موج اعدام‌ها از 9 بهمن 1402 کارزار سه‌شنبه‌های نه به اعدام با اقدام و اعتصاب زندانیان سیاسی زندان قزلحصار آغاز شد و اکنون در 52 زندان کشور جریان دارد. خواست اصلی این کارزار توقف کامل صدور و اجرای احکام اعدام است. سازمان صلح طاهری ضمن حمایت از تمامی مبارزات عدالت‌خواهانه و بشردوستانه برای لغو مجازات اعدام باور دارد هیچ انسانی مستحق مرگ نیست و نفی زندگی هر انسان نقض صریح حقوق بشر و کرامت انسانی است. تا زمانی که حاکمیت انسان بر انسان نفی نگردد و رنسانسی بر پایه هویت اینتریونیورسال در جان انسانها شکل نگیرد و بشر به درک یکپارچگی و پیوستگیش با کلیت هستی پی نبرد، امنیت واقعی یعنی حفظ جان، مال و حیثیت ملت برقرار نخواهد شد. حاکمان خودخوانده در حکومت‌های تک‌حزبی و مادام العمری این امنیت را تهدیدی برای بقای خود می‌دانند و از اعدام به مثابه ابزاری برای سرکوب امنیت و آزادی ملت‌ها به کار می‌برند. اما اگر بقای مدیریت مدیران و مستخدمین ملت مطابق اصول مانیفست رنسانس ایران آزاد 4 سال تعیین شود، افراد متخصص استخدام شده هرگز برای ادامه مدیریت و قدرت خود دست به این جنایت‌های مخوف ظالمانه نمی‌زنند. ما به تحقق رنسانس ایران آزاد امید داریم، زیرا که تنها در اجرایی شدن این رنسانس می‌توان امید به آزادی تمامی زندانیان سیاسی، امنیتی و عقیدتی و بازگشت آنان به جامعه‌ای مردم سالار، آزاد و عاری از مجازات مرگ را داشت.